این شیرینی کشمشیای پرطرفدار ظاهر ترکداری داره و بافت فوق‌العاده خوشمزه و نرمی داره. این شیرینی رو با روغن مایع به راحتی میتونید آماده کنید. پختش هم خیلی آسونه. سلام خوشمزه فضای کانال با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. اگر طرفدار شیرینی کشمشی نرم و خوشمزه هستی تا انتهای این ویدیو با من همراه باش. یک عدد تخم مرغ رو با نوک قاشق چایخوری وانیل داخل ظرف میندازم و حدود 120 گرم پودر شکر رو بهش اضافه میکنم و با دور تند همزن حدود 3 تا 5 دقیقه کامل هم میزنم تا زمانی که موادم رنگش روشن بشه، حجیم کشدار و یه حالت غلیظ و خامه‌ای شکلی پیدا کنه. هم زدن این مرحله خیلی مهمه و اینکه حتما باید موادتون همدمای محیط باشه. یه مقدار خیلی کم از زعفرون دم کرده یا رنگ خوراکی زرد استفاده میکنید. فقط دقت کنید که زعفرونتون خیلی آبکی نباشه. 90 گرم روغن مایع رو اضافه میکنیم به مواد و حدود 10 ثانیه هم میزنیم. به هیچ عنوان روغنتون رو زیاد داخل مواد هم نزنید که مواد شما رو خراب میکنه. این نکته رو هم حتما رعایت کنید. حدود 10 ثانیه که هم زدید و فقط مواد در حد مخلوط شدن با هم ترکیب شدن، آرد و بیکینگ پودر رو به موادمون اضافه میکنیم. من نصفی از آرد رو اول میریزم. 150 گرم آرد داشتم به همراه 1/8 قاشق چایخوری بیکینگ پودر. اینها رو با هم مخلوط کردم، اضافه میکنم و 50 گرم کشمش رو با مابقی آرد مخلوط میکنم و به موادم اضافه میکنم و هم میزنم طوری که تمام مواد به صورت یک دست با هم مخلوط بشن. بعد از اینکه مواد رو کامل با هم مخلوط کردید داخل قیف میریزیم و داخل سینی فرمون که میخوایم این شیرینی ها رو بپزیم پایپ میکنیم. کف سینی رو میتونید از روغن نسوز استفاده کنید یا اگر که در دسترستون نبود از روغن نباتی یا روغن جامد استفاده کنید و چرب کنید کف سینی رو. اگر از فر گازی استفاده میکنید دمای 240 درجه و اگر از فر برقی استفاده میکنید 220 درجه و حتما از 20 دقیقه تا نیم ساعت قبل فرتون رو خوب داغ کرده باشید. مواد رو به این شکل که میبینید پایپ میکنیم. به هیچ عنوان مواد رو پهن داخل سینی پایپ نکنید. همونطور که دیدید حالت توپی شکلی باید داشته باشه. بعد از اینکه پایپ کردید 40 دقیقه داخل محیط آشپزخونه اجازه بدید هوا بخوره، روی شیرینیاتون یه مقدار خشک بشه و بعد بذارید داخل فر. اگر که کمتر از 40 دقیقه استراحت بدید روی شیرینی‌های شما ترکدار نمیشه. و اینکه میزان مواد رو به هیچ عنوان دستکاری نکنید تا این بافت نرم و این ظاهر ترکدار رو داشته باشید. مدت پخت این شیرینی بین 7 تا 8 دقیقه هست. حتما فن فرتون رو روشن کنید و المنت پایین روشن باشه و بعد از 7-8 دقیقه که یه مقدار اطراف شیرینیتون رنگ انداخت اون از داخل فر خارج کنید، زیاد نمونه که خشک میشه. اگر به این آموزش ها علاقه دارید پیشنهاد میکنم که دیدن این ویدیو رو هم از دست ندید که یک شیرینی فوق العاده خوشمزه و راحته. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.